غیر تو فکر میکنم مثلا نکو دست منو باشه میرم رکورم من دوباره از سومایی هزار تا بدبختی دارم یا برای گفتم سگا ما کار اصلا نه حرف نه کاسم باید صحبت کار آبه دارم ایگو آبه نیره یا برای میخوانه ایتی درست کنسیش لگ گست نشه خواب بیایی برای سرکاری حالا هم نیا گفتم بیا برای آبه نه همه ای ساکت تو زور تراس کوب کوب بخواه خفه بابو خفا بیان من رو بیا برای گفتم بیا برای یا برای با کار بیا بابا ما بذار براتم خود تخته فی نتیجه چه خبره امروز چه خبری بریم قطوران چه برو یه تو پلا من میاد ساعتش گمراه نیره سه توران چه خبره همه جان زنان چه میدن سیسه مشیش مرام یه دایت کارگاه درگو نیرین و با آبه داره یه چیز منو چیزش گیری میکنم محمود زمان سیسه تو یعنی با ما بیزه شش ماه باش بی آبرو ما ریمونی من توی اثر نگیره خب بگو گفتی با آب هم تمنه گفت تموم کردی تمام چه بینی اگه تا ترن با صد ده تا دست داشت تا دست خب رفتی دوش شد اون داشت چی وی ماسه بیا بذار برا بیا بذار برا اصلا بدش که بابا گنا میگه داره زاید بی گناه چه داره گناه چه داره ها بیا یو به ایمان رفتی نه باشه درستی بیا گوش کن تو میرای منی تو کاری داری بیا باشه کارش نارم بیا کارش نه دست تو دست داشته سزینه گوسی چه شش ماه با آبی زنگ میزنه خبر نداره خب وقتی ما تموم کردیم چند تا تموم شد اصلا نخوام رخت خش از اینجا به چه خب خفا بی که با گرات چه کلا گبر با آبی حرف بزن من خاطر کنم خب بگو ما تموم کردیم آب سر زندگیش بعد وقتی خب به خود باش صحبت به خدا که ماشاء داشتیم 1000 تا بعد وقتی اون کارم عقب افتاده هیچ کاری تو انجام ما خب مت و سر مت گنای کردم خب چه بیا دویت واساق دویت غلط چی مثلا خب من میگم همون دوی ما اشتباه چه ما یه زنده اشتباه کرد خود دویت بتاوی خود گفت مزین معتاد زنم میخوام خب تو گفت بیا بشلا یه دقیقه بشی سنه خیلی تار فرش کردی بشینه میخوام مشکلمون حل کنیم گوش کن میخوام ردش کنم برات این خیلی باش تعارف کنیم بیاد بشینه میخوام بره بشینه خب نه الان دست بذارم ماشین ایستنه یه دقیقه صبر کو مشکلش به ما ربطی ناره تو میره ای زن عزیزم یه دقیقه صبر کو من مثلا ماشین ایستنه میخوام خب تو هم بشین حرف ثابت نه بشین نگو چه آره خیلی آه تی دقیقه هیچی مگو خب باشه میتونی گو خب بشین حلش کن خب بشین حرف ثابت نه خب چه خواهی گفتن چه ها ایگو نیخم میره زندگی کنی باورک آب خب مگه من با آبروم چه بودی چه من آبت چه ما ازدواج کردیم ما ازدواج نکردیم خب یعنی حرف کلی چه یعنی خیلی بگو چه یعنی با اون من ول کنیم یا بدتر روسی کنه چه خفو بذار برا نه که میچه ولش کو هیچی نگو الک خب چه کنم واسه سیگنال چه الان جوول تی گونته یه نمیگو نیخوام مستویس خب بگو من همسیان چه آب رو تو را بردم سه دری بری گون ایگو بین با چند تا بس شدیم که دی با آبی یا آب نو بردیم خب هفته مردم همه چی گونه قرار با هفته مردم بو خیلی خیلی ها زندگی کنی خب میره خام نه جا دارم همین کلبه و همین زندگی من همینه خب مثلا خرجی تو نبم خود فکر کو میخوان شش مثلا تو جوانا نبیم من کار واسه خیلی دارم خود راسته اونا چیزش کو چه مخصوص خیلی وقت کسی رو لندن سوار زن جنازه گم که آب دو مثلا بود کام میکنه خود دستشان نگو به شکایتی که یه بار نظر نه شکایت نمیکنه شکایت جو میگه شکایتشان نکنه که آبرون بود خب مستو با آب رو تو بودی چردم چه دیگه شش ماه بسه چه اگه اصلا شش ماه خیال نه خب امام دنه آقا تا یه جای ریم دنه تا ادامه بده تموم که ما رفتیم حالا خیلی چیکینی نه خود فکر نکنم خب اصلا بخوام با ازدواج کی وقتی تو خرجی تبون در چی خود زندگی چنو خب اول با فشار چیست قابل با آم بالاخره آقا من اشتباهی کنم یا با آقا مثلا اشتباه کنم خراب بیام دیگه چی کنیم الان ومت سكنا تغرال بازم بس زندگی دیگه مت سكنا مت خاطر میگم ولش کن سکن ولش کن چه نخه حل کنی یو دوباره اومه گری خب با هم ازدواج کنی خواست زندگیمون خراب کنی تو به ما گفتی رو قاعده تموم چه رو بابا تو میگه گفتی رو قاعده همه چی تموم بابی توران را تیمارستان در مشکلات محل بی یه دارو خوبیه
خب و مته و مته میگو جولم اذیت میگه انگوش میشنانه دیگه تقصیر عابده که باید بندومه چه مردم حرف میزنه میگن اونم 5-6 ماه باش بیسته ازدواج نکردی اینو سن فلان آب آبرو بودی چردی خب حالا اگه مته کنم خب باشو حرف بزن بگه بای ما مثلا ده همه تموم شده من 3 تا بس من عقد کردی من ازدواج چه میشه حرف زدم رو خود باش صحبت حجول تقصیر نیفهمه یه چاپای بده مثل آدم اما قصه نبود ساده نیست ساده خب الان مقصری خلاص تو مقصرم مقصری تو زینه من یقام بتل نزدار کن عقاو چرا هدا لا سقیم سن آبروم نبود لما خواستم ریم در حساس سید کنم خب بگه طرفی داره خیلی ها مثلا آقا نامزدی کنه عقدی کنه نیتونیم باید زندگی کنیم بالاخره آقا تموم بره اینو نمیفهمم برو فرپا مرپا چته مرپا برو برای آرامش به ما برگردیم خب یه سری آواره موچردی همه بلات موردی اوسم بخشیمه گفتم ویسو سر زنده ایمون من رفت یه ماشین قصی برداشتی گفتی خواهم باش کار کنم الان قصر ماشین مونه دبای بدبختی دومه سر بدبختی خب الان ما الان باش حرفی زدیم مشکل نه شما هزار تا مشکل داریم ولش که تو رانه خب ایگه جولم زینم به تا مشکل حرف کنی تا ورقه برم باش حرف بزن مشکل چنه یه خیلی خواهم باید ازدواج کنم خیلی باش ازدواج کنی نه خب پس سی لای گروه خواهم باش حرف بزنم یو ولکنت نیسته یو جولش روانی و خوشبختره الان باش حرف زدم مشکل نه حلی کنی من یارو حل نیبود خب باز در بحث درستی بود خب ایگم یو دوباره اومه یعنی که خواهم باید ازدواج کنم یعنی تو فهمید تایی هر شد تو نیفهمی حالا ایگو مثل کنم بگو ردش کر برم من مثلش انگوش ششنانه و من رفتم میخوام 1000 تا بدبختی دارم 3 تا بچه دارم از بعد قسط ماشین میره خب من خرابه خواهم زاده گرفته بودم بعد داخل ایگو چه کنم ما داریم تو یه نوردیم زندگی ما حالا باید فکری به حالش کنیم میتونم آرامش من هر روز به یک بزنم به خاطر زینه تو من جوالش بیان با دادستون داره میخوام اصلا الان باش حرف زدم راست کی میره برای تامیت چی کنی؟ برای تامیت راستی گوی؟ برای کرو برای ردش که برای اعصاب کنارم برای ردش که باشه تو ببره تو ببره میخواستم ردش راست کنم میخواستم راست سی زوری گم برای برش باش ما با تاخمون بریم باشه زن خاصیان تو بیا بره خون باشه ما تا ردش نچیده بگه آخه تبا باش بریم باش همسی؟ باشه چیسته؟ هندم نوری خود همه که جرونه هرچی کاری که نیاباز خرجی دوباره که ماشیش خرابه یا گلمیزه بسی داری آب هستمون بخوریم گفتمون همانی کورنین کنی به کور رفت بابی توران رفتن خوشه کور رفت بابا ببرا ودی شو جام نکورنین بکی باش رفته بود من روستا
نه بابا کوینی ما آبت. بزنه کوینی آبت رفته کور ماما من زد نه نکنه رفته بود آخر روستا بابا آبت برداشته بردش دونی گولش زده باره ما زنده میخوا خراب کنی میشورم برای پا چی خیلی برای پا قرابی تورانه رفتی برخ تو منی نشستی یه چوه خری یه رم خواهد چوهی بخوره که چوهی نخواهرم سکاله خفه بود تو چتی کنو خب گناه داره بگو چه تو وی برای دو مازی نیست برای پا گفتم وقتی ما خواهم رو مثلا خفه بود چون نبرک کورا مقصر آبه مقصر ختم شخصیت چوه خورین و من بابا نگفتم برای بخوام برن یه چوهی بوم رم چپلی آساسایی که بتاید چوهی بخوام برن گناه نه داره خیر دروی مکو کسی تر باشیدی چی تونه پر روی بود چوه ایگان گی رنگ یه چوهی بوم های بوید او خالی بریسی گفتی تو چوه بریسیش بگو تو بریسیش چه کنم؟ میخوام چوه بریسیش گوی تلنوم نیخوایی بیسته سکا من خیلی روان بگی خواه ولی آب پدرتونم پدر حرف دارم نیست غلطی تیچه هم تیگی بای میگه چه دست میارن شکایت کنم با همه زایمت تا آب روم نبردی چه ربطی داره؟ سکر کنی باش هیچ بذار غلطی برم برم. بگو چه تو کو دستشنم تو آب روم نه تو اصلا کلان کت دست نه تو زنده نفس کردی خب جویل چلیوه تحصیل منه؟ تو چلی بزه بره گفتم ایه گرسیو ارو یه بهونه یاداری اما شخصی کنه چه تحصیل دارم؟ به قرار اون ردش کنی بره بابا یه چوهی بوم خمی رم پس چی دارم؟ تحصیل کنی گفت فقط تحصیل نشیده میخوام به باز زندگی کنم بیا اما نه روید کمشکو بیا اونجا بابا همه تحصیل منه کیومه هیرو بره کورو خاکی بره کورو ما چی نداری بره کورو میرم روستا بالاخره چی فهم پناهیده بابا عزیزم سلام برده برده سلام کو من ماش گفتم بیای رو خاصی تو اول بار آوردیش به زندگیمون من گفتم اون رو باش گفتی بیای رو ولی تو آوردیش به زندگیمون ولش کن بیا ماکو باشه با ده نیاد در اومدن پاسگاه دیگه آقا ما زندگی هر رو همینه هر روز خدا همینه میگم چه قاعده توران تموم که دیت مشکلی پیش نیا و آرامشی راستی میخوام اصلا همانی شاید توران زستو میره تاخه مونده و یاد زدا کنه نیفهم یعنی اومد کنه میخوام الا چه آبادی سونه یو حتما ویدیو دیگه زورش اومد چه مدو باید زندگی اومد زندگی اون پس جلی هم میخوام جوش ان روانی الا راستی جوشی که دوباره بل بر بگو ولش کن بیا بر من ما میرا زنم شو نتا بیو نه بلوم که خام برم بلوم کنی بیا ما برای خبره کرو ولش کن و ما گو آب جان خود هیچ چیزی نخورم یه چیزی بوم صبحی خرچه اومد چیزی نخورم یه چیزی خالی میرم میگم گناه داره گفت چیزی برام رو ببیش بخوری چه ریش کنم برات تو میری است ماذا بلوم کو دست ما ول کن خب چی الان چی دیگه ناراحت ها ما غیرتیش نمیخوام اصلا ایش هم دوست دارم ها چی هر روز یه مشکل هر روز یه اتفاق تا که با اینقدر سختی بچشیم بگو ما هزار تا مشکل داریم درخت تازه تورا نباشه نیدیم بیای رو نیدیم ده بیای رو ایو من جواب شدیم آقا به چه مدرسی جوش نیشنوسی منه نیشنوسیشون اون موقع حال بعد بخوام بیان جوش زنیم هم تیچه پاره که زنی پاسگاه دیم مقصرن بیانی رو مقصرن که آره آرامش مردم به همزه منه هیچ غلطی این طرح کنی یا فقط تعدیدی کنی را هم درام 30 گو گینا دست شاست یه چوی بون گو گینا چوی میشش کن بره گول تیزنه همون سری همینطوری چه گول نی خورم ده گول نی خورم میگم ده گول نی خورم من غیر تو هیچ فکر نی کنم اصلا
نکو دست ننبم خلای گوچه لای گوچه لا ایگم دی الو بیایرم هیچی من دستش نی وقتی میخونم بچه میخوام یه هیچی من دستش لا 100 بارم بیاره در چی خود امنیت وقتی نوشه بوده تو امنیت وقتی مشکل روانی داره ممکنه در جامون اولیه هر روز یا خب نه مامانی من انگار خیلی عادی رفتار چه نه ماما یه داروچی مصرف سیاست کنه چه نیشناسیش که نه و راست رفت دارو خورده تو همیشه خیلی وحشی بی اگه رفت تیمارستان دارو خورده خوبی هموسی ماده با حرف زدیم باید با جوولچینو حرف زدیم با جوپل حرف زدیم گو با ما همه تموم شده نه سمایی رو بعدم برنش دکتر داروچی مصرف کنه خوبیه کمانی ویدیش کو بیا برادر کازا ویدیش کو نیا ای اومد جواب بگیرن زمین معمولی زمین بره هیچ چیز دستش نی زله میره خم تنایا خب بچه دارم نیلم یکی بخواد چی آسیب بشه مامانی وری برادر چه تو کازا نامدی ویدیش بابا؟ کو نه همین یه ساعت نیمه فقط جیر دابی مامانی دیگه چه کار آب دارم آبروما خب، برده ما دیگه جو- خانوادم گفتن سینو جوالم اذیت میکنن این زینم دیگه سه آب آبرو تا برده خب من سمش گفتم بیام زنده ایم حالا ما اشمش نگم انتخاب من دویچ اشتباه دویچ. پذیرم ایگم با من اشتباه شدم آقا دوی مورد مرا سیزینه که بیای سر نه دیزینه خوی فلانه مثلا آن حال چه با اشتباهی کردن خب من اشتباه شدم ولی خدا نمیدونم چه همیشه آیتون زنده بونه به هم میرسه خب بعد باشه ده بس نکنین اومه ایرو خواست آرامش مونه باید بزنه حالا وریسین برن دو کازا تو برن و ولیش کارجل کن. تو برسین اما تنم ناراحت بی بیا هدفش همیه بی زنده و هدفش هم راستی حالا تو ناراحت بی ما آدم دلسوزی هم وقتی که چیه بون دلم سو گوی چیه نیمه صبح مثلا از وجدان جره و یه قصدی نران چیه بمش خب باش وری پا بره پا بری عزیزم بری بری تا من اسکانله بیا خدایا ما خسته و کوفته از سر کاریم بذار چی ببینه خیلی کاری اون انجامی کاری ما افتاده این زخمی ها افتاده سمون نه من کوبرم بیا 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 مثلا چی هم بیشتر نخواه با گه چیه من بوم درم نسوسه ها ما اشتباه درست یه چیه دامش کن یا کمه چیه؟ بعد تو خواه بود یعنی سایه همت اوش
تا جا کبوتر درست کنیم. آه بابا. چی کنی آبی؟ تا این گرام تا جات پوسیده و تا یه یاد بسازم تا که متر راست کنم گرام دارم. چی درستش کنی؟ از ایوا او آدم تا درست. حتی خودم. اگه کام دیدله و این بغل فعلا یه داشت موقتی واسه تا بعد تو داشت شده درست. او خراب نبودی؟ این خودم Dov'è? Dove in qua? Sta dove sta lì? اون جا داریم بریم گل یا خیلی اون رو بدیمش ایوان خیلی ایوان جا داریم دیگه میره تشخیص راست کی یه ساعت تا بیا فعلا آداد لفتونم یه بالا خیلی زمینه کارچی به همینه بیا بدش چند دفعه سازم سیش یه چیکار کار کنم بیا این تا بس
جنگال به این ور تو هم بالا Tamam böyle. Saçma. زیاد نمیشه زیاد بشه یا ایران باید روی این گوشش همین در دنیا به سفت بیاوز لاخر این طرف چه خیلی دینیاسه او چه خاله سنجی بود یا نه راستم برو بالا شبای خونه خوش داد رو آفرین پسر زیبا به جفت ماده بیارن خوش چه